یک راننده تاکسی اینترنتی صبح از زن و بچهش خداحافظی میکنه، از خونه خارج میشه و به سر کارش میره. همسرش که در انتهای روز منتظر برگشتنش به خونه بود، باهاش تماسی گرفته میشه و بهش اطلاع میدن همسرش در حالی که خونریزی زیادی داره و مورد اصابت سلاح سرد قرار گرفته و حالش بسیار وخیمه توی خیابون پیدا شده. اما چه اتفاقی برای این راننده افتاده بود و آیا زنده موند؟ سلام، من امیر خالقی ام. شما دارید تحلیل جنایی رو میبینید. ما قراره که توی این کانال پرونده های جنایی واقعی رو با هم دیگه بررسی و تحلیل بکنیم تا از این طریق به یک آگاهی هوشیاری برسیم، تا از طریق این آگاهی هوشیاری بتونیم تا حد امکان خطر رو از خودمون، اطرافیانمون و خانوادهمون دور نگه داریم. پس اگر میخواید توی این مسیر حرکت کنی، توی این برنامه کنار من باش. میخوای منو بکشی؟ بکن. التماس میکنم همتون دست به دستم بدید. دیگه مگه دیگه به وجود نیاد. امروز تو این برنامه قراره که به دو تا پرونده اشاره بکنیم. دو تا پرونده‌ای که موضوعهای شبیه به هم دیگه دارن. دقیقاً مثل برنامه بزرگراه‌ها. اما پرونده‌هایی هستن که نکته بسیار توشون زیاده و قراره امروز توی این برنامه بهشون پرداخت بکنیم و پله پله با هم دیگه پرونده رو مرور بکنیم. اما پرونده اول در شامگاه 6 بهمن 1402 تماسی با کلانتری شهریار گرفته میشه و یک گزارش رو ثبت میکنن. میگن یک جوونی رو ما پیدا کردیم توی خیابون که خونریزی زیادی داره، مورد ضرب و شتم قرار گرفته و نمیدونیم چه اتفاقی براش افتاده. خب پلیس سری میره توی اون نقطه حاضر میشه. زمانی که میرسن یه خانومی اونجا بوده. میگه چند دقیقه پیش یکی از آشناهاش اومد اینو منتقل کردن به بیمارستان. پلیس هم برای تحقیقات بیشتر و پیگیری به بیمارستان مراجعه میکنه. زمانی که به بیمارستان میرسن همراه اون جوون اسمش فرزاد بوده، کسی که به بیمارستان بردن و خونریزی زیادی داشته. همراه فرزاد یک شخص دیگه بوده. پلیس ازش سوال میپرسه که چه اتفاقی افتاده، شما چجوری این شخص رو پیدا کردید، کی باهاتون تماس گرفت و اینها. میگه همسرش به من زنگ زد و گفت که فرزاد یک اتفاقی براش افتاده. من چون نزدیک بودم توی اون منطقه بهش، سریع خودم بهش رسوندم و آوردمش بیمارستان. همسرش توی بیمارستان حاضر میشه. از همسرش سوال میکنن که چه اتفاقی برای فرزاد افتاده، شما از کجا مطلع شدید و چطوری به این آقا اطلاع دادید. همسر فرزاد میگه من همسرم راننده تاکسی اینترنتیه، یک خودرو 405 داره که هر روز کارش اینه که مسافرها رو جابجا میکنه و از این شغل کسب درآمد میکنه. منتها من منتظر بودم که فرزاد برگرده خونه. یک خانم مسنی با من تماس گرفت و به من گفت فرزاد خونریزی زیادی داره، بهش حمله شده و من نمیدونم اصلا چه اتفاقی افتاده، فقط شماره شما رو داد که من به شما زنگ بزنم. منم به یکی از آشناهامون که نزدیک به فرزاد بود توی اون منطقه زنگ زدم که سریعتر به بیمارستان برسوننش. خب در وهله اول پلیس میره سراغ اون خانومی که فرزاد رو پیدا کرده بود. خب این فرزاد فقط تنها چیزی که قبل از رفتن به اتاق عمل به اطرافیان گفته بود این بود که من 3 نفر رو سوار کردم به عنوان مسافر، 2 تا خانوم و یک آقا. یه ماشین رو گرفتن و قرار بود تو یک مسیری، یک باغی خارج از شهر برن. همین رو گفته بود و ما هیچ چیز دیگه ای از فرزاد نداریم، هیچ اطلاعات دیگه ای از فرزاد نداریم و باید منتظر بمونیم تا از اتاق عمل بیاد. اما متاسفانه فرزاد بعد از اینکه به اتاق عمل میره جون سالم به در نمیبره و متاسفانه فوت میکنه. اما علت مرگ آسیب هایی بود که به قلب و ریه وارد شده بود. قفسه سینه شکسته بود و دنده ها به سمت ریه رفته بودن، ریه رو سوراخ کرده بودن و آسیب خیلی زیادی به این شخص رسیده بود که متاسفانه فوت میکنه. اینجا دیگه هیچ چیزی برای پلیس به عنوان سرنخ توی دستش نیست به غیر از اینکه بره سراغ اون خانم مسنی که فرزاد رو پیدا کرده. سراغ اون خانم میرن.
باهاش صحبت میکنن، ازش بازجویی میکنن. این خانم اینطوری تعریف میکنه، میگه اون شب من توی خونه نشسته بودم و احساس کردم یه شخصی داره انگار با مشت و لگد به در میکوبه. میگه سراسیمه بلند شدم، رفتم در رو باز کردم، دیدم یک جوونی جلوی در خونه من افتاده، دستش خیلی خون ریزی داره و لباساش پاره است و کلا بدنش خونیه. میگه از من خواست که اون رو به بیمارستان ببرم و یک شماره به من داد، گفت شماره همسرم، باش تماس بگیر و بهش اطلاع بده. که دیگه من اطلاع دادم و باقی ماجرا. خب توی وهله اول پیش بینی و حدسی که میشد زد راجع به این پرونده با توجه به اینکه فرزاد خب راننده بوده و خودروش مفقود شده، احتمالاً هدف سرقت خودرو و حالا موبایل یا اموال فرزاد بوده. پلیس تحقیقاتش رو شروع میکنه، دقیق‌تر بررسی میکنن، میرن سراغ آخرین مسافری که این شخص سوار کرده بوده. خب از شماره یک خانومی این سفر درخواست شده بوده، گرفته شده بوده. به سراغ اون خانم میرن، یه خانم مسنی بوده و میگه مثلا اسنپ نگرفتم امروز، پسرم فقط از گوشی من استفاده کرد، یک اسنپ گرفت و خونم نیومده دیگه. بعد از بررسی هایی که انجام میدن متوجه میشن که پسر این خانم احتمالاً مظنون و متهم ردیف اول این پرونده است و بعد از اینکه اون سفر رو گرفته ناپدید شده. تحقیقات ادامه داشت. مدتی بعد فردای اون روز ماشین فرزاد چند تا کوچه پایین‌تر از اون نقطه‌ای که مورد حمله قرار گرفته و مقصد همون مسافر بوده پیدا میشه. خب تلفن همراه داخل ماشین نبوده و فقط خودرو رو پیدا میکنن. تا به اینجا سرنخ خاصی در دست پلیس نیست بجز اینکه دنبال پسر اون خانم بگرده که هیچ اثری هم از اون پسره تا الان نیست. بعد از چند روز تلفن همراه فرزاد روشن میشه و بعد از پیگیری هایی که میکنن رد تلفن رو میزنن، متوجه میشن دست یک خانومیه که توی اون لحظه داخل یکی از متروهای تهران حضور داره. خب با هماهنگی که با پلیس مترو انجام میدن و اعزام نیروهایی که از آگاهی به سمت مترو میرن، موفق میشن خانم رو دستگیر بکنن. به اداره پلیس میبرن. این خانم مدعی میشه که من این تلفن رو خریدم، یعنی برادرم کامبیز برام خریده و من اصلا نمیدونم مال کیه یا از هیچی هم خبر ندارم. برادر این خانم رو دستگیر میکنن، به اداره آگاهی میارن. کامبیز مدعی میشه که این تلفن رو چند روز پیش از یک شخصی به مبلغ 800,000 تومان خریداری کرده. با نشونه هایی که کامبیز میده و با کمک های کامبیز موفق میشن شخص مورد نظر رو، همون کسی که موبایل رو ازش خریده بود، رو دستگیر کنن. شخصی بوده به اسم میثم که پسر همون خانم مسنی بود که از طریق تلفن همراهش اسنپ گرفته بودن یا حالا تاکسی اینترنتی گرفته بودن. میثم رو به اداره پلیس میبرن. بعد از دستگیری میثم موفق میشن اون 2 نفر خانومی هم که همراهش بودن رو دستگیر بکنن. الان بازجویی ها دقیق تر و با پیگیری بیشتری انجام میشه. خب 3 نفر متهم ما داشتیم، آخرین کسایی که سوار خودروی فرزاد شده بودن و بازجویی ها مرحله به مرحله و پله به پله جلو میره. منتها توی بازجویی ها خیلی تناقض وجود داره بین اظهاریه و بین اعترافات یا بین حالا صحبت‌هایی که این 3 نفر دارن میکنن. خب صحبت‌ها، اعترافات و اظهاریه های این 3 نفر بسیار متناقض بود، یعنی هیچ قصه واحد و مشترکی از توش در نمی اومد. میثم در ابتدا به این موضوع اشاره کرد که گفت ما اصلا اون شب کلا با هم تصمیم گرفتیم همه با هم دیگه بریم یک راننده ای رو خف کنیم، حالا به اصطلاح خودشون، و خودروشو سرقت بکنیم. میگه رفتیم ما، زمانی که به مقصد رسیدیم من بحثم شد باش، درگیر شدم به بهانه این که خب مقصد رو یه ذره بالاتر یا پایینتر وایساده. بحث کردیم و مهلا یکی از دخترهایی که همراهش بوده شروع میکنه با سلاح سرد به راننده ضربه زدن. اون 2 نفر خانم، یکشون اسمش مهلا بوده که زیر 18 سال داشته و یکیشون ساغر که سنش خیلی بالاتر از مهلا بوده. اما زمانی که با میثم صحبت میکنن، ببین خب گزارش پزشکی قانونی اومد و این رو تایید کرد که با خودرو از روی
راننده رد شدن. ازش میپرسن چرا با خودرو از روش رد شدی، چه اتفاقی افتاد؟ میگه مثلا متوجه نشدم، زمانی که از ماشین پیادهش کردیم از روش رد شدیم اصلا متوجه نشدم، مثلا نمیخواستم از روش رد شم یا نمیخواستم بکشمش یا نمیخواستم بهش آسیب بزنم. که مهلا هم توی صحبتاش به این موضوع اشاره میکنه، میگه من فکر کردم دست اندازه، اصلا متوجه نشدم که از روی راننده رد شدیم. مهلا اما میاد صحبت دیگه ای میکنه، میگه میثم قرار بود برای من یه سگی بگیره و اون روز به من زنگ زد گفت بیا با هم بریم اون سگ رو تحویل بگیریم، من یه ماشین میگیرم با هم دیگه بریم. ما رفتیم، به مقصد که رسیدیم دیدم میثم با راننده درگیر شد، ما ترسیدیم، از ماشین پیاده شدیم و اون طرف خیابون رفتیم. میگه خب اینترنت اونجا آنتن درست نمیداد، خودرو رد نمیشد، تاکسی اینترنتی پیدا نکردیم تا دیدم میثم با همون خودرو اومد دنبال ما و ما رو سوار کرد و رفتیم و مثلا نمیدونم چه اتفاقی دقیقاً افتاده. اما این صحبت ها خیلی ضد و نقیضه، به خاطر اینکه بعدش یک صحبت دیگه ای مطرح میشه. میثم میگه نه، مهلا اصلا نقش اصلی رو داشته. میگه زمانی که من با راننده درگیر شدم مهلا از ماشین پیاده میشه، میره جلوی در راننده و شروع میکنه با سلاح سردی که داشت بهش ضربه زدن. خب ببین دست راستش متاسفانه راننده ضربات زیادی بهش وارد شده بود و به گفته خانومش شبیه گوشت چرخ کرده شده بود. ازش میپرسن، میگن خب اگر مهلا سمت چپ راننده بوده تو هم سمت راست، چرا دست راستش انقدر ضربه خورده و آسیب دیده؟ میگه من یادم نیست، این چیزیه که بعد مهلا برای من تعریف کرد و دقیق یادم نمیاد. ببین اینجا رو ما اگر بخوایم تحلیل بکنیم، اگر این حرفش حرف درستی باشه، یعنی مهلا پیاده شده باشه از سمت شیشه یا در راننده درگیر شده باشه، اگر این رو بخوایم ما فکت قرار بدیم، مهلا خب شروع میکنه به کشیدنش یا زدنش از سمت چپ. از سمت راستم میثم میتونسته یک سلاح سردی که توی دستشه شروع کنه به ضربه زدن. راننده با هر دو طرف وقتی درگیر باشه، دست راستش منطقیه که از طرف میثم مورد اصابت زیادی قرار گرفته باشه. قطعاً وقتی این طرف هم درگیریه با این طرف فقط درگیر نمیشه. اینم یکی از تناقض‌هایی که حتی توی بازسازی صحنه جرم در نیومد که بخوایم برسیم به اینکه خب شاید این واقعیت بوده. اما در ادامه زمانی که میریم جلوتر میرسیم به دادگاه. توی دادگاه دوباره صحبت‌های خودشونو میکنن، اما ساغر که زنی که سنش خیلی بالاتر از مهلا بوده حضور نداشته. چرا؟ چون به قید وثیقه آزاد بوده موقتا و وکیلش توی دادگاه حضور داشته و مدعی میشه که موکل من کاملا بیگناهه و اصلا در جریان هیچ چیزی نبوده، اینا با هم رفتن بیرون و یک درگیری ایجاد شده و موکل من هیچ دخالتی توی این قتل یا درگیری نداشته. از مهلا میپرسن این خانم همسن مادرته، تو چه رفاقتی باهاش داشتی؟ میگه بله دقیقاً دوست مادرمه و چون خیلی زن خوش‌ذوقیه و حالا اخلاقای خیلی خوبی داره من باهاش ارتباط گرفتم، یه موقع‌هایی بیرون میریم با هم دیگه. که در نهایت هم این پرونده در شعبه 13 دادگاه کیفری 1 استان تهران مورد بررسی نهایی قرار گرفت و حکمش صادر شد. میثم به جرم قتل عمد و سرقت مقرون به آزار به اعدام محکوم میشه، به خاطر اینکه علت اصلی مرگ هم زیر گرفتن راننده تشخیص داده شد. اما بریم سراغ قصه دوم و پرونده دوم، به اونم پرداخت بکنیم، یک نگاهی بهش داشته باشیم و در انتها دو تا پرونده رو جمع بندی میکنیم. در دیماه 1402 مأمورین پلیس یک جسد رو پیدا میکنن، جسد یک خانمی در مزرعه‌ای در خاورشهر. خب در ابتدا اقدام کردن برای بررسی صحنه جرم. چیزی که کارآگاه‌ها توی وهله اول بهش رسیدن این بود که این قتل در نقطه دیگه‌ای صورت گرفته و بعد جسد به این منطقه و به این نقطه انتقال داده شده. خب یه سری اتفاقا هست، یه سری مواردی هست مثل رد پا، رد لاستیک، کشیده شدن جسد، خونریزی و موارد دیگه که از این طریق میشه تشخیص داد که محل قتل اینجا بوده یا نقطه دیگه بوده. خب پلیس به اینجا رسید که این جسد به اینجا منتقل شده.
اما در وهله دوم توی بررسی‌های بعدی کاری که باید انجام بشه اینه که تلاش بکنن و اقدام بکنن برای مشخص شدن هویت مقتول که این اتفاق هم میفته. مقتول یک خانومی بوده به اسم مریم که راننده تاکسی اینترنتی بوده. بعد از بررسی هایی که انجام میدن متوجه میشن که خب خودروی این خانم هم مفقود شده و باز هم این احتمال رو میدن که علت قتل میتونه سرقت خودرو و اموال این خانم باشه. تا به اینجا هیچ سرنخ یا هیچ نشونی از قاتل نبوده. بررسی ها ادامه داشته تا مدتی از این اتفاق میگذره، یعنی حدود 2 ماه میگذره. 12 اسفند یک دختر جوون به اداره پلیس مراجعه میکنه و میگه من مادرم راننده تاکسی اینترنتی بوده اما از دیشب ناپدید شده و امروز صبح یک اتفاق عجیبی افتاد که مطمئن شدم که توی دردسر افتاده یا یک اتفاق وحشتناکی براش افتاده. میگه من دیروز مامانم رفت بیرون برای کار، حالا مسافر جابجا بکنه، منتها دیگه گوشیش خاموش شد و هیچ خبری ازش نداشتم. من خیلی نگران بودم. میگه آخرین مسیری هم که داشت میرفت خب با هم دیگه در ارتباط بودن. میگه از قرچک ورامین داشت میرفت به سمت زمان آباد و بعد از اون دیگه هیچ خبری ازش نشد تا صبح. میگه صبح من متوجه شدم که یک مبلغی از حساب مادرم برداشت شده و به حساب یک آقای واریز شده. خب اسمس های حساب مادرش روی گوشی و خط این دختر خانم می اومده. میگه اینجا دیگه مطمئن شدم که یک اتفاقی افتاده و باید حتما به اداره پلیس بیام. خب بعد از اینکه این گزارش هم ثبت میشه و بررسی های بیشتر انجام میشه، این احتمال رو میده پلیس که قطعاً متهم و مجرم هر دو تا پرونده‌ای که الان روبروشونه و در مورد خانم های راننده تاکسی اینترنتی یک نفر باشه. الان تنها سرنخ و مهمترین و بزرگترین سرنخی که پلیس داره اون شماره حساب شخصیه که پول از حساب این خانم به حسابش واریز شده. بررسی میکنن، تحقیق میکنن، از روی اسم اون شخص به دنبالش میگردن اما آدرس مشخصی متاسفانه نداره. یه چند روزی از گزارش دوم میگذره و خب جسدی هم نیست و فقط یک گزارش مفقودیه، اما احتمال اینکه یک اتفاق بدی برای این خانم افتاده باشه هم کم نیست. چند روز بعد یک شخصی تماس میگیره با دختر همین خانومی که رفته بوده گزارش مفقودیشو داده بود. خودشو معرفی نمیکنه، یک آقایی بوده. میگه من میدونم مادرت کجاست، مادرت به قتل رسیده توسط یک شخص افغانی. اون شخص دوست منه و برای من تعریف کرد این اتفاق رو. من از روی انسان دوستی و از روی دلسوزی زنگ زدم به شما این اطلاع رو بدم و دقیقاً آدرس اون نقطه‌ای هم که جسد دفن شده رو به این خانم میده و تلفن رو قطع میکنه. این دختر خانم هم سریع موضوع رو به پلیس اطلاع میده. توی وهله اول پلیس با تیم تجسس توی نقطه‌ای که اون شخص آدرس داده بود حاضر میشن و جسد این خانم 47 ساله رو پیدا میکنن. خب بعد از پیدا شدن جسد این خانم باز هم خودرو پیدا نمیشه و همون روند و همون پیش بینی که سارق به دنبال یا قاتل به دنبال سرقت خودرو و اموال این راننده ها بوده قوت میگیره. خب این شخص رو به پزشک قانونی منتقل میکنن اما همچنان به دنبال فرد مجرم میگردن. از طریق تماسی که با این خانم گرفته میشه موفق میشن به سرنخ‌هایی برسن و آدرس دقیق اون شخصی که باش تماس گرفته بوده رو پیدا بکنن. اون شخص که بوده یک شخص جوونی بوده، نگهبان یک کارگاهی بوده توی روستای زمان آباد. توی این نقطه حاضر میشن، شخص رو دستگیر میکنن، به اداره پلیس منتقلش میکنن و بازجویی ها از این شخص آغاز میشه. خب این شخص زمانی که متوجه شد که پلیس از طریق اون شماره حساب دنبالشه توی اعترافاتش اینطوری خودش تعریف میکنه. میگه من زمانی که فهمیدم دیگه چه اشتباهی کردم اما دیگه دیر شده بود. پلیس زمانی که این زنگ میزنه و میگه قاتل یک شخص افغانیه اونجا متوجه میشه و میگه احتمالاً شخص مجرم یا قاتل میخواد تحقیقات پلیس رو کمی گیج بکنه و برای خودش زمان بخره. اونجا پلیس متوجه شده بود، به خاطر همین متمرکز دنبالش بودن.
و دلیل اینکه این کارو کرده بود میگه میخواستم این زن و شک رو از خودم بردارم، چون مشخصاتم بوده، اسم و فامیلم بوده و احتمال این رو میتونیم بدیم که این کارو کرده. خب کار خیلی احمقانه ای هم بوده در کل. این کارو کرده که اگر 1% بهش رسیدن بگه یک شخص افغانی بوده، من نمیشناسمش دیگه نیست، و حالا یه مشخصاتی هم احتمالاً به پلیس بده که دیگه نتونن اونو پیدا بکنن. اما یک مدرکی که در محل زندگیش پیدا میکنن چیه توی همون کارگاهه؟ پراید همون خانم مریم مقتول اولمونه که اون پراید رو نگه داشته بود تا آبا از آسیاب بیفته و با جعل سند و پلاک و اینها اقدام به فروش اون خودرو بکنه که دیگه خوشبختانه موفق نشده بود. اما توی اعترافاتش میگه من توی دیما سوار یک خودرو تاکسی اینترنتی شدم، دیدم راننده‌اش زنه و وسوسه شدم بابت سرقت طلا و گوشی و اینها، که البته این سرقت طلا رو مطرح میکنه. اما اگر در نظر بگیریم یک خانومی راننده حالا تاکسی یا خودرو تاکسی اینترنتی قطعا حجاب داره، پوشیده است و اگر طلایی هم همراهش باشه کسی نمیتونه ببینه و ما این رو میتونیم راجبش حرف بزنیم و صحبت کنیم که هدف اصلی سرقت خودرو بوده، منتها چون یه خانومی دیده از فرصت استفاده کرده و اقدام به قتل خانم کرده. از طریق روسری خودش توی یک موقعیت مناسب توی یک نقطه خلوت اقدام به خفه کردن این خانم میکنه و جسد رو توی صندوق عقب قرار میده. به مدتی یک زمانی میچرخه تا شب بشه و شبم میگه بردمش توی یک مزرعه‌ای توی خاورشهر رها کردم. اما در مورد دوم میگه 11 اسفند هم یه خودروی سوار شدم، دیدم باز یک خانومی راننده اون خودرو هست. میگه توی مسیر دیدم گوشیشو برداشت، رمز گوشیشو زد که به کسی پیام بده و من رمز گوشیشو حفظ کردم. اقدام به کشتن این خانم هم میکنه و این خانم راننده رو به قتل میرسونه. باز هم مثل قتل اول با روسری خودش این خانم رو توی یک موقعیت مناسب به گفته خودش خفه میکنه، اما این بار تصمیم میگیره که هیچ ردی از خودش به جا نذاره، میبرتش توی یک جایی، توی یک نقطه‌ای و این خانم رو دفن میکنه و جسد رو همونجا مدفون میکنه. خب این پرونده هنوز بازه، تا به این لحظه رأی نهایی صادر نشده به دلیل اینکه احتمال اینکه قربانی‌های دیگه‌ای هم توی این پرونده باشن و تعداد قربانی‌ها بالا بره کم نیست و ما این رو میتونیم توی تحلیل و بررسی پرونده بهش برسیم دیگه. ببین یک شخصی یک خودروی تاکسی اینترنتی میگیره، رانندش خانومه، در کمال آرامش اقدام به خفه کردنش میکنه، ماشین رو برمیداره و جسد رو جای رها میکنه میره. بدون پیگیری جسد اول، بدون ترس، 2 ماه بعد حدوداً دقیقاً اقدام میکنه به کشتن شخص دیگه‌ای، باز تو همون شرایط، و اقدام میکنه به سرقت اموال. ببین این یک آرامشی داره، یک تجربه‌ای داره که انقدر راحت میتونه اقدام به قتل بکنه و اقدام به سرقت بکنه و این نشون میده که احتمال خیلی قوی و احتمال خیلی زیاد این تجربه های دیگه هم داشته که اینقدر سریع تو نقطه‌ای که خودش میدونه کجاست و تو چه زمانی باید اقدام بکنه اقدام میکنه و کارهاش رو انجام میده. به خاطر همین این پرونده هنوز بازه و تحقیقات بیشتر ادامه داره و شاید زمان بیشتری هم براش صرف بشه تا اگر قربانی احتمال دیگه‌ای هم هست ثبت بشه و بتونن بهش رسیدگی بکنن. ببین ما از این 2 تا پرونده که راجبش حرف زدیم چی میگیریم و چی میتونیم به خودمون اضافه بکنیم حالا در جهت آگاهی؟ حالا بیشتر کسایی که کارشون رانندگیه. ببین توی پرونده اول من بهش اشاره کردم، به احتمال خیلی زیاد و طبق شواهد و بازسازی صحنه جرم راننده فرزاد خیلی مقاومت کرده. ببینید یه چیزی بهتون میگم، هیچ چیزی ارزشش بالاتر از جان خود انسان نیست. اگر تو هر لحظه خطری داره تهدیدتون میکنه اول به حفظ جونتون توجه بکنید. میدونم سخته، میدونم شرایط زندگی برای همه سخته، میدونم اون شخص راننده تمام داراییشون خودرو بوده، اما اگر شاید مقاومت نمیکرد الان زنده بود در کنار همسرش و 2 تا فرزند خردسالش
داشت زندگی میکرد و ماشینش هم به هر حال پیدا شد و میتونست پیگیری کنه، ماشین رو هم پیدا بکنه. نکته بعدی در خصوص پرونده دوم، یک اشتباهی که نفر دوم میکنه خانم سارا اینه که گوشیش رو زمانی که مسافر توی ماشین بوده در آورده، رمزش رو زده و مسافر هم دیده رمزش رو و به خاطر همین دسترسی پیدا کرده به همراه بانکش و یکی از دلایلی که وسوسه شد همین بود که بتونه به حساب‌های اون شخص دسترسی داشته باشه. اگر راننده هستید، اگر خانم هستید، به همه چیز دقت بکنید. البته که خب شرایط انقدر سخت شده، خانم ها مثل بقیه اعضای جامعه مثل مردها دارن کار میکنن تا بتونن کسب درآمد بکنن و زندگیشون رو بگذرونن که دمشون گرم. ولی حرفم اینه که اگر خانومید، راننده اید، خیلی مراقب باشید، خیلی توجه بکنید، مسیرهای خلوت رو انتخاب نکنید برای گرفتن مسافر و سعی بکنید در تاریکی شب هم اقدام به سوار کردن مسافر یا اقدام به کار نکنید. امیدوارم هر جا هستین که سالم باشید. یک واقعیتی که باید خیلی بهش توجه بشه و راجبش حرف بزنیم و بهش دقت بکنیم اینه که راننده ها به واسطه شغلشون در طول روز با افراد ناشناس زیادی ارتباط دارن و برخورد دارن و یه وقتایی، یه موقعهایی میشه با یک تصمیم اشتباه و یا یک غفلت موقعیت رو به یک فاجعه تبدیل کرد. ببین، مسئولیت جرم ها، مسئولیت حادثه ها، مسئولیت این جنایت ها 100% به عهده فرد مجرمه و ما قرار نیست کسی رو اینجا مقصر جلوه بدیم یا بگیم مقتول قربانی مقصره. ما هم داریم این پرونده ها رو بررسی میکنیم تا از تکرار دوباره همچین فاجعه هایی یا همچین حوادثی تا جایی که میتونیم جلوگیری بکنیم. یادتون نره امنیت اتفاقی به دست نمیاد، نتیجه آگاهی، احتیاط و تصمیم گیری درست در لحظه است. امیدوارم که هیچ راننده دیگه‌ای قربانی همچین حوادثی نباشه و شاهدش نباشیم و اگر شما راننده اید و اگر تجربه‌ای دارید تو این اتفاقات، حالا یک موضوعی براتون پیش اومده که شاید به درد یک شخص دیگه‌ای بخوره، توی کامنت ها بنویسید، با ما به اشتراک بذارید و شاید بتونه یک روزی، یک جایی، یک لحظه‌ای این اطلاعات و این آگاهی به یک شخصی کمک بکنه. به یاد رانندگان زحمتکشی که قربانی این چنین حوادث شدن. مرسی تا اینجای برنامه همراه من بودید. برنامه رو دیدید، دوست داشتید، دمتون گرم. قدردان محبتتون هستم. اگر برنامه رو دوست داشتید لایک کنید، نظراتتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. قطعا مثل همیشه میخونم و در جهت بالا بردن کیفیت برنامه ازش استفاده میکنیم. اگر اولین بار دارین ویدیوی من رو میبینید یا ویدیو کانال ما رو میبینید، کانال رو سابسکرایب بکنید، علامت زنگوله رو فعال بکنید تا از ویدیوهای جدید و آینده ما مطلع بشید و اونا رو از دست ندید. سالم و به دور از خطر باشین.